همون شکی سلام. سلام جعفر خان. حالت چطوره؟ قربونه داداش. تو لبی داداش. جعفر خان جونم. توی فکر بودم اونایی که اینجا خوابیدن یه روزی مثل ما زنده بودن، یعنی یه روزم ما میمیریم. میرسد قرنی به پایان و سپهر بایگان دفتر دوران ما هم بایگانی میکنه. جعفر جان جونم. یعنی کسی با رفتن ما ناراحت میشه؟ مهم نیست کسی با رفتن ما ناراحت بشه یا خوشحال، مهم اینه روزی که داری میری خودت خوشحال بشه. اگر نه اونایی که ناراحتن واسه دل خودشون ناراحت. روزی که جنازه منو میدن به خاک، اونی که بیشتر اذیتم کرده بیشتر گریه نکنه. اونی که نخواست منو ببینه میاد واسه دیدن جنازم. اونی که نخواست دستمو بگیره زودتر از همه میره زیر تابوته. اونی که نخواست سلامم کنه میاد واسه خداحافظی. اونی که پشت سرم به همه بد گفت جلو همه از خوبیام میگه. اونی که نخواست منو ببخشه میاد واسه گرفتن حلالیت. عجب روزیه اون روز. حیف که دیگه اون روز من نیستم. اون شکل من ملک بودم و فردوس برین جایم، آدم آورد برین دیر خراب آلود.